ما همیشه قدم هایی که برداشتیم و یه عادتی که فکر کنم همه داشته باشن، من به شخصه دارم، اینه که شک میکنیم. بالاخره آدم اگه شک نکنه آدمی زاد نیست. شک میکنیم به قدم هایی که برداشتیم. ما ها همیشه فکر میکنیم که زندگی مسابقه است و ما ها داریم میبازیم توش دائما، و اگر که فلانی مثلا یه ماشین خیلی خفن خریده اون برده، ولی خب اصلا سیستمش این شکلی نیست. ما یکی از مشکلاتی که خیلی با خودمون داریم اینه که خیلی خودمون رو سرزنش میکنیم، خیلی به خودمون آویزون میشیم که چرا این کارو کردی، چرا شکست خوردی، چرا، و خیلی از صحبت دیگه. خطرها و مشکلهای بعد از اون تغییرمون میتونه یه بحران باشه برای ما. اولین قدمی که به نظر من میتونیم برداریم برای حل اون مشکل اینه که بپذیریم که ما با اختیار خودمون، مسئول خودمون خواستیم که این تغییر رو بکنیم. این خیلی مطرحه که تجربه کردن ممکنه خطر ایجاد کنه برای من و احساس ترس از خطر باعث میشه که من تجربه نکنم، باعث میشه من تغییر نخوام بکنم. اینو چجوری میشه مدیریت کرد؟ کاملا درسته. این ترس هست همیشه. ما میتونیم از تجربیات قبلی استفاده کنیم و مسیرهایی که دیگران رفتن که ما بهشون میگیم دانشمند، میگیم نویسنده، میگیم تحقیق، میگیم تحقیقات علمی که روی تعداد وسیع‌تری اگر توی شرایط خاصی تجربه شده باشه، و اونها میشه علم برای ما، و بر مبنای اونها میایم انتخاب میکنیم راهمون رو، یعنی احتمال خطا رو پایین میاریم. ولی یادمون باشه ما توی دنیای نسبی نمیتونیم 100% کاری رو بکنیم که خطا نداشته باشه. ضمن اینکه ما در حال رشدیم، یعنی بازم ممکنه همون شکستی که صحبت میکردیم پیش بیاد. مهم اینه که بپذیریم آها این تجربه است، و حواسمون باشه. من میدونم از این ساختمون مثلا 10 طبقه بپرم به خودم آسیب میزنم، خب نمیپرم، ولی اگر بدونم که چتر دارم شانس زنده موندنم بیشتر میشه، اگر بدونم دورش رو دیدم شانس زنده موندنم بیشتر میشه، اگر بدونم وصلم به یه مربی دارم باش میپرم که دیگه کاملا خیالم راحته میپرم، اصلا بهش فکر نمیکنم. در نتیجه شما برای اینکه شانس خودمون رو توی تمرینامون بالا ببریم، میتونیم همینطور مرحله به مرحله از علم و تحقیقات علمی استفاده کنیم، کتاب بخونیم، آگاهیمون رو بالا ببریم، با آدمایی که تجربه داشتن صحبت کنیم، تفکر انتقادی داشته باشیم، به خودمون اجازه بدیم هر چیزی رو که میشنویم در موردش فکر کنیم و زیر سوال ببریم حتی، و بعد دوباره ازش یه چیزی در بیاریم. هدف ببین منفیگرایی با تفکر انتقادی اینه که یه فرد منفیگرا میخواد همه چیزها رو رد کنه، ولی تفکر انتقادی سوال ایجاد میکنه، منفیگرایی نیستش. سوال ایجاد میکنه و در پاسخ به اون سوال به اون تعادله میرسه و انتخاب میکنه. در واقع ایده‌ای که بیرونه میشه مال من، الان من مالکش شدم، میخوام اجراش کنم. مثل اینکه خیلی ساده مثال بزنیم، میگن آب بخورید براتون خوبه. خب اگر من زیر سوال میبرم، میرم تحقیق نگاه میکنم، میرم میخونم آیا تحقیقاتی هست که میگن خوبه، یا فقط چون گفتن خوبه میگم خوبه، چون گاهی اوقات به ما گفتن و ما از روش همینطوری میپذیریم که اوکی مثلا حمید گفته که آب بخور منم میخورم، و بعدم جایی دیگه میگم که ثابت شده که خوبه. میدونی دقیقاً در اینکه ما میتونیم بریم تحقیقات علمی رو بخونیم. این روزا دیگه سرچ کردن خیلی ساده است. بریم بخونیم ببینیم واقعا ثابت شده. اگه شده، حالا با یه متخصص تغذیه صحبت میکنم، من با وضعیت بدنیم آیا اینقدر آب خوردن در روز برام سالم هست یا نه. آره، اون وقت میرم انجامش میدم. یعنی مرحله داره و ما برای همه کارا باید این کارو بکنیم. میدونی؟ ولی وقتی که میاد به هنر زندگی میرسه، به مهارت زندگی کردن میرسه، ما یادمون میره که باید از متخصصین استفاده بکنیم، از تحقیقات علمی استفاده کنیم، در حالی که برای نوشیدن آب این کارو میکنیم، برای غذا خوردن این کارو میکنیم، برای ورزش ممکنه این کارو بکنیم. میگم ممکنه، چون همینطوری هی درصدا میاد پایین‌تر. قبلش باید دادن برای هر تغییری یه ذره آماده بشه. و یکی از مهمترین چیزهایی هم که هست اینه که تو سعی کنی انعطاف‌پذیر باشی. به اینکه من
این ریسکو بکنم که برای تغییرم، یعنی خطرش رو بخوام به عنوان یه ریسک بپذیرم، اول توی نگاه شدم. من چون خیلی بقیه رو اول در نظر میگیرم، احتمالا این کار رو نمی کنم. تغییر خیلی از تغییرها همیشه یه سری نکات بدم دارن، اینا همه باید بدونیم که همیشه هم چیز خوبی نیست و این نکات بد شاید تا ابد با شما بمونه. من دلم میخواد در جریان زندگی باشم، سعی کنم که اون پیشرفته و رشته باشه، گاهی خطر بکنم، ولی خیلی باید همه چیزی که تو زندگی شبیه کیمیا باشه تا احساس امنیت بکنم. واقعا تغییر کردن یک جایش خطرناکه و جدا از مورد این که ممکنه شما سختی بکشی، شما ممکنه که توی ریسک یک سری اتفاقهایی در مقابل ریسک یک سری اتفاقهایی قرار بگیری که هیچ بازگشتی شد نباشه. این که من میخوام اینو تغییر بدم خیلی برام سخته، استراب به من میده، استرسی به من میده که شاید من اصلا همچنین ریسکی رو نکنم. من میخوام یه سوال، همین سوال رو تکرار کنم با یه وضعیت تخفیف داده تری. تو راجع منفی‌گرایی صحبت کردی، من راجع به یک ترسی که از شکست‌های مکرر، از ناامیدی‌های ادامه دار در یک سری از جوامع که شرایط اجتماعی فراهم نیست برای افراد جامعه دارم صحبت می‌کنم. اینها میاد به طوری که همونطوری که ما می‌خوایم یه بخش شادی و خودشناسی و زندگی کردن رو، مایندفولنس رو نهادینه بکنیم بر افراد، اون جوامع میان ناامیدی رو نهادینه میکنن و ترس رو نهادینه میکنن. در نتیجه وقتی جوان ها میخوان تجربه بکنن و یه حرکت جدیدی بکنن در زندگیشون، این همیشه تقریبا همراه خواهد بود با یک ترس و استرس که آیا این هم به همون سرنوشت دچار خواهد شد یا نه. من فکر میکنم که این ترس بیمورده، به خاطر که در نهایت تو میخوای یه وضعیتی رو که کاملا به نظرت بده عوض بکنی و بدتری وجود نخواهد داشت، یعنی ممکن از یک بد به یک بد دیگه برسی، ولی این امکان هم هست که از یک بد به یک خوب برسی. میخوام بدونم که تو چجوری به این قضیه نگاه میکنی. من فکر میکنم این ترسا حقیقیه، واقعیه، وجود داره. خب بحث من اینه که ما بپذیریم. من میگم با این که من میدونم که ترس دارم میرم انجامش میدم. میدونی؟ من نمیخوام ترسم این کار کنم. نمیشونم هم در مورد ترسم این حرف بزنم، سمینار بذارم، کلاس بذارم و باز توی ترسم بمونم. من علارغم ترسم میزنم توش و کارو انجام میدم و میرم جلو. خب کسی دیگه این رو هم هول نمیدم تو عمیق تا شنایات بگیره. خودم ممکنه این کار برای خودم بکنم، ولی به کسی دیگه، البته من هم این کارو نمیکنم، ولی ممکنه این کارو بکنم ولی برای دیگران تجویزش نمیکنم. ولی من میگم با ترسامون مواجه بشیم، چون دقیقاً ترسای ما ما رو هدایت میکنه به گنجمون. ولی وقتی که میخوایم شجاع باشیم، در مفهوم کلاسیک کلمه شجاعت میگن نداشتن ترسه. من میگم شجاعت یعنی با اینکه ترس داری بری انجامش بدی. اگه من نترسم برم که دیگه شجاعت نیست. من میترسم ولی میرم انجام میدم. خب و ترس‌های مکرر، شکست‌های مکرر و شکست‌های مکرر برای من ترس داره و طبیعیه کاملا. من هزار بار خوردم زمین و هنوز یاد نگرفتم که راه برم، ولی زمین خوردن یه کار انسانیه کاملا. موندن رو زمینه که مشکل ایجاد میکنه. میدونی؟ یه دونده المپیک قطعا خیلی خورده زمین، خیلی مایچاش گرفته، زانوش آسیب دیده، شاید گاهی اوقات روزها نتونسته حتی راه بره، ولی پشت کار رفته یتون باشه، پشت کار و شادی و مثبت اندیشیه کمک میکنه. ولی اینا فضاها هستن، اشتباهش نگیریم، توی این فضا جلو بریم حتی اگه ترس داریم. گاهی اوقات به ما میگن که مثبت فکر کن، اصلا به ترس فکر نکن، برو. این اونجاییه که منفیه، خراب میکنه کارو. نه، مثبت فکر کن که من میرم تلاش میکنم حتی اگه خوردم زمین دوباره پا میشم. من آدمی نیستم رو زمین بمونم. من به خودم دائم همین رو میگم. من زمین خوردنم رو طبیعی میدونم، ولی موندن رو زمینم هیچ وقت طبیعی نیست.